با سلام خدمت دوستای عزیزم. با بازی دو تیم هندولف و ساند آف مایند فکر میکنم تیم ساند آف وایند با تگ EX7 و هندولف هم با تگ HWS قرار گرفتن. در خدمت عزیزان هستیم. اسامی تیم هندولف رو خدمتتون عرض کنم: تایتان، آمو، آیجین، 3X فکر میکنم باشه، اگه X هم نباشه 3 ستاره است، متا، ردمی کیلی میگیره این پلیر. آیجین از بک زدش. دست اول هندولفی ها جمع کردن و ساید مخالف برای تیم ساند آف وایند خب دوستان، اسامی تیم ساند آف وایندم خدمت از آن عرض کنم: ناوی، وارلوک، انزو، ردمی و پلیر پنجمشونم AA هست. بازی 1-1 برابر. کامرا رو بالا ببریم ببینیم نمای بازی مپ سامیت از زاویه چگونه هست. HWS 3 چه کیلو میگیره با کیلومتری که خودش دومی هم میزنه. آمو زده به تو، رو به جلو، متا قبلش هم تایتان، بعدش هم 3X کیل گرفتن. با توپ پر بازی رو شروع کردن این پلیرها. هندولف تیم خوبی داره. دور قبلی هم من یه معذرت خواهی به تیم هندولف بدهکارم. یکی از تیماشون یه جورایی به صورت ناجوان مردانه از دور مسابقات حذف شد. وارلوک 3X رو کیک کرده. در هر صورت از پلیر هندولف عذر میخوام. متا چه کیلی گرفت. ردمی رو به چه صورت کیل کرد؟ فکر میکنم یه نفر دیگه هم دست چپش باشه. متا آمو، آره یه نفر دیگه هم پایین ناویه. ببینم آمو میخواد بره رو دستی. حالا داره میاد بالا. ناوی داره میاد بالا. متا رو ببین به چه صورت حواسش بود. صدا پا رو گرفت. متا تیز دندان باشه. بایزان به دست 1-2 AA و انزو در برابر متا. یکی روبرو، یکی دست چپ. حالا بازم یکی روبرو، یکی دست راست. حالا هر دو دست راست. AA از بک داون میشه. انزو هم روبروش مایل به سمت چپ. متا از بک نخوره. دیدش متا، دیدش به چه صورت دستو جمع کرد. این پلیر 3-1 تیمشو جلو میندازه. برای تیم هندولف متا با 5 کیل MVP. ساید مخالف هم AA با 4 کیل MVP تیم ساند آف وایند. متای بی‌حساب وارلوک دمیجی رو از صد راهش محو میکنه. ناوی هم تایتان رو کیل کرده. انزو رو ببین چجوری میدلو داره اسپری میکنه. اشتباه کرد، نباید جاشو لو میداد. انزو متا رو کیل کرد. ای هم آیجین و 3X رو داون کرد. یه مقدار مثل سابق احساس میکنم که توی اسپکتا نمیچرخم و خیلی از فایت ها رو از دست میدن به خاطر تایم کاری و خستگی. من تو این تایم
شاید باید تایم بازی رو عقب‌تر مینداختیم. اگه زور بود که عالی بود. انزو درگیر تیری ایکس. انزو ای رو به راحتی کیل کرد. ناوی رو ببینید اومده دور بزنه ولی تموم بچه هندولف راش دادن. برتری 5-1. اون 5 تا ناوی باید کیل بگیره. آجین رو دهان کرد. چرا زودتر نزد؟ حالا یکی روبروش یکم زیر پا. متا زیر پا بود. اجازه نداد ناوی به کیل بعدی خودش توی این راند برسه. 4-2 رو میافته. وای خدا اصلا یه وضعه که نگو. ناوی یه لحظه گفتم یه وضعه، مثلا نتیجه 3-1 یادم بود، بعد یادم نیومد که ساند آف مایند که راند دومو گرفت دست راست ناوی یه پلیره از بک به راحتی دانش کرد. این برو ببین وارلوک نتونست حریف متا بشه. متا کاور خوب به هم تیمی خودش میده. 3-2 برتری با هندولفی هاست. این پلیرهای سیاه چورده 9 کیل هست. این پلیر متا در کنار تیری ایکس. انزو 1-3 با 2 کیل. دیدنش صدا پا هم داد انزو. یکی اومده بالا سرش، دوتا هم روبروش. آیجین با پیستول کیلشو میگیره. 5-2 جلو میافتن. آیجین با 2 کیل طرف خودشو انزو. ردمی آرپیدی به دست. فکر نمی کنم مپی باشه که آرپیدی نیاز باشه. ردمی آجی رو چه اسپری کرده کیلش میکنه. ردمی والبنگ زیبا از این پلیر. متا هم ناوی رو کیل کرد. آمو هم وارلوک آمو دومی هم گرفته. بریم ببینیم سومی هم قراره بگیره یا نه. ردمی تنهاست. چه آرپیدی چه هیتی. یا حضرت عباس. ردمی با 4 1-3 تنها. تایتان بالای سرشه. ردمی مغلوب تایتان با تجربه میشه. تایتان 4 کیله کارو کشیده. یه ردات نابی هم روی گانش گذاشته. نیدشو پرتاب میخواد بکنه. اوکی نیدو میداد. چه هیتی کرد اون ساید. یکی از پلیرهای تیم ساند آف مایند که ردمی هم بود دست راست متا بالا. متا این دفعه نتونست کاور بده ولی انتقامه. تایتانو گرفت. متا یه نفر دیگه هم زیر پای خودش داره. کیلشو میگیره. یکی راستش یکم روبروشه. متا نباید از راست بخوره. متا ریاکشن سری دیر متوجه شد ولی خوب ریاکشن نشون میده. متا از پایین ردمی کیلش کرد. ردمی باز تنها شده. 2-1 آمو و آجین در برابر ردمی. ببینم راند آخر بازیه یا نه. بله آجین کیل کرد. مچ اول به نفع خودشون هندولفیا با اختلاف 5 راند به اتمام میرسونن. خسته نباشید میگیم. میریم سراغ مچ دوم از دیدار دو تیم ساند آف مایند و هندولف.
خسته نباشید میگم به بچه‌هایی که تا اینجای ویدیو و این وقت شب یا روز زمانی که این ویدیو رو میبینید همراهمون هستید. الان ساعت 22:21 به وقت ایران هست. ترکیب دو تیم تغییری نکرده. ردمی ای بله تغییر کرده. ترکیب ساند آف وایند میر وارد بازی شده. وارلوک و ناوی پلی میدن برای ساند آف وایند. تایتان، متا، تریکس، آمو و آجین. امیدوارم تریکس رو درست تلفظ کرده باشم، دقیق نمیدونم چی باید خوندش. اونا ناوی اولین کیلو با نید میگیره. تایتان جلوی تریکس خط بکلی و میدلو دارن، خیلی عقب دارن پلی میدن بچه ساند آف مایند. حالا دو نفر میخوان بیان توی بکل. وارلوک دام میشه توسط نید تایتان. یا علی میزنه تو گوشش ناوی. با آچار فرانسه میزنه تو گوش آمو. متا یکیله توی ای. متا پشت باکس دارن اسپری میشن. ردمی از اسپری خودش مزد خودشو میگیره. میرم یک کیل. تایتان داون کرده. 3-1. حالا برتری با ساند آف مایند از بک میزنن متا رو. بعد شروع کردن هند ولفی ها راند اولو بعد شروع کردن. Defend the objective. They have the bomb. وارلوک به سمت بی زده به تو. یا خدا از این دیدش. حالا وارلوک هرچی داره جمع میکنه و دان توسط اومیر. متا تایتان دان. تریکس هم اومیر و وارلوک رو دان کرد. یا علی تریکس خودش هم دان شد. آمو رو تنها گذاشتن. واو دارن حالا پلنت میدن. ردمی کاور ناوی. آمو تنها با یک کیل از بکل خودش رسونده به بی 1 کیلو. متوجه شد اولی با نایف میزنه. آمو دست راست خودش هنوز چیزی الانه که ببینش. واو چرا نگاه نمی کنی ردمی؟ حالا دیدش 2-0 تیمش رو جلو میندازه. Enemy has dropped the bomb. Bomb spotted. توی مپای کوچیک. Destroy the objective. Bomb acquired. ای با دوکیل وارلوک کیلی نداره برای ساند آف مایند. وارلوک همین که اومدیم اسپکت اولین کیل خودشو گرفت. میرم تریکس رو دان کرد. خوب دارن پلی میدن. حالا توی مچ دوم بچه تیم ساند آف مایند. متا فکر میکنم با 2 کیل تا اینجای کار برنامه خاصی ندارن هند ولفیا برای بازی کردن توی این مپ. 3-2 برتری هم با تیم ساند آف واینده. آمو تراکتور ای. وارلوک پلند کرد. متا متوجه این موضوع شدن. منتها متا مشخصه که دلش نمیاد راش بده. دهان میکنن آمو رو تنها. این ورم متا رو دان کردن. یا خدا 3-0 به نفع تیم ساند آف وایند. اومیر وارلوک 1 کیل. میرم 1 کیلو کاور خوب. آمو از راه میرسه. آمو انتقام جو.
تایتان چاپر کشیده. ردمی ای برابر گاز استیشن باشه، پشت سر خودش چه کاور خوبم داره. ای دانش میکنن. ردمی از اون دور تایتان رو کیل کرد ولی زورش به متا نرسید. حالا دیگه جاش لو رفته، گمش کردن. ردمی رو گم میکنن. باید مراقب پنجره سنتر و پنجره هتل باشه ردمی. متا پنجره اسپان، پایین هتلم آمو. ردمی هم به دنبال بامب. یک نفر دست راستشه، یه نفرم دست چپشه. صدا پا فکر میکنم داد. آره صدا پا داد که متوجه حضورش شدن و اسپری هیت شد ردمی. خب ببینیم پلن بچه ها چیه. متا اومده سمت بی، آمو هم سمت بی. درگیری داریم اینجا، درگیری داریم. یه شات هم میزنه آمو ولی متا بیشتر اسپری کرد و مزد خودشو گرفت. کیلش برای متا میره ولی آمو هم بی تاثیر نبود. یه راند از سه راند جبران میکنن. بازی 3-1 میشه. بچه واقعا اینقدر خستم، خوابم میاد دیگه این وقت شب. منی که چون سر کارم ساعت 6 بیدار میشه. وارلوک والبنگ کیل میگیره. تایتانم وارلوک رو دهان کرد. بعد خوابم میاد، چشام داره میره، سرم سنگین شده. برو خدا. اگه افمیر دومی هم زد با 117 ملتدانش. آمو تنهاست. حلال کنید اگه سطح گزارش خوب نیست یا مثل سابق نیست یا هر موردی که داره. بازی میخوام درگیری آمو با ناوی. بازی 4-1 شد. ای خدا قراره به من سوم کشیده بشه و منی که واقعا خستم. Defend the objectives. They have the bomb. نید آمو سمت میدون آزادی. آمو به تو زده. وارلوکو از بک اسپری کرد. کیلشم متا گرفت. کشتن دشمن مشترک. توی تورنمنت نمیتونیم به اینا بگیم کیل دزدی، باید بگیم دشمنه. ببخشید کشتن دشمن مشترک. تایتان 2 کیل گرفته. با چی 2 کیل گرفت تایتان؟ EM2 با CBR آیجین رو کیل کرد. ردمی پلیر خوبی ظاهر شده. افمیر که مچ قبلی نبود توی این مچ MVP تیمشه با 8 کیل. چه چیزی تغییر کرده توی تیم ساند آف وان که مچ لوزو با اون اختلاف الان 4-1 جلو افتادن. مراقب بکش باید باشه افمیر. باید مراقب باشی وقتی بمبو ورمیداری. همین طورم بود به خوبی گریخت از چنگاله. امو ردمی رو کیل کرد. 3-1. حالا برتری دارن. کار سخت. 31 ثانیه وقت داره برای پلنت بمب. هر سم فکر میکنم یکی بکشه 2 تا جلوش. واو 4-2 میشه. اختلاف به 2 راند میرسه. بچه هندولف واقعا بچه با ادبی هستن.
کیل اول توی این راند برای ردمیه. بنگ با آرپیدی. شش کیل داره. ناوی هم یک کیل گرفته با هولگر. بر افمی رو ببینید، ناوی سومی هم گرفت. چی کار داره میکنه؟ ناویو ردمی داون شد. با اسنایپ آیجین وارلوک هم تایتان رو کیل کرد. وارلوک سمت چپ ناوی بود. حالا با هم دارن راش میدن. آیجین تنهای توی بکل. دی ال دستشه. ای اومده بالا. آیجین چه خطی گرفته، ولی توی پنجره خط Not over گرفت. yet. یک Ready up. کیل زد، یک کیل داد. زدی ضربتی نوش کن. Destroy the آره. objective. Bomb acquired. بچه های ساند آف واین میتونه باشه توی راند قبلی. خط آیجین اولین کیل این راند. وارلوک تریکس کیلش کرد. ببینیم کامبک میزنن اند ولفیا. هیچی بعید نیست. متای کیل گرفت، افمی رو کیل کرد. افمی رو بتونن خلصلا کنن میتونن سوار بازی بشن اند ولفیا. متا خوب ظاهر نشده توی این مچ. متا ناوی رو به راحتی Last man standing. رای راند بد کرد. تایتان هم اونور ردمی رو اسنایپ کرد. فکر میکنم با ببینم تایتان با آرتیک. بله Bomb has been planted. ای آیجین رو کیل کرد. ای 3-1 بازم 3-1 بازم متا. Nice work. Get ready for the بازم next round. متا. اختلاف کم شد دوباره 5-3. بوی کامبک میاد. Defend the objective. The enemy has the bomb. بوی کامبک میاد. ای نید خودش کجا پرتاب کرد؟ نافی بالای سرش آیجین بود فکر میکنم. یکی هم اسپانه. بله ببینیم آیجین کجا باشه داره. ای با 117 فکر میکنم اولین کیل این راندو گرفت. چه اسپری میکنه ردمی. حالا مراقبه که با آرتیک کیل نشه. افمیر کیوکون دست. آیجین پیستول کیل گرفت. وارلوک هم 2 کیل آمو آیجین رو دان کرد. وارلوک 9 کیله کرده خودشو. وارلوکی که تو فکر میکنم 2-3 راند اول توی این مچ کیل خاصی نداشت. به شدت دستش گرم شده. کارو کشیده. تایتان والبنگ کرده و نمیرسیم دیگه. یه اسپکت یه رکورده. نمیرسیم همه کیلا فایتا رو We got the bomb. ساپورت کنیم. تایتان 2-2 تایتان تایتان داون توسط ردمی. این برم متا یک کیل گرفت. این برم متا افمی رو کیل کرد. گفتم افمی دان بشه شانس برای تیم اند ولف زیاد میشه. اشتباه کردم. Ready up. گفتیم ولی اشتباه گفتیم. بچه های ساند آف وایند Destroy the objective. Bomb acquired. نظرشون این نیست. افمیرم دان بشه بازم دست رو جمع میکنن. متای 10 کیله. پنجکار MVP تیمشه. پشت سرش تایتان با 9 کیل. وارلوک با 9 کیل. ردمی هم با 9 کیل.
وارلوک 10 کیله شد. برو کیله کرد. بل متا یکی دیگه هم داره این ساید. نمیرسه زورش به ناوی. نمیرسه. تایتان رو تنها گذاشتن. 3-1. باید دیگه برنده مچ دومو تیم ساند آف بایند بدونیم. بهشون خسته نباشید میگیم. خوب بازی کردن. MVP تیمشون تا اینجای کار وارلوک و ردمیه با 10 کیل هر کدوم. تایتان تنهاست با 9 کیل. تیمشو به بازی نگه میداره. کار آسونی نداره. باید 3 کیل بگیره. آرتیک دستشه با یه پیستول. کار سخته. جاشم لو رفت. یه نفر از بک یه تیر میزنه. فینیشرش نکنه حالا. ببین از بکش چجوری اومد. یا خدا با پیستول یه کیل گرفت. بابا برداشت. ردمی باهوشتر از تایتان. ردمی باهوشتر از تایتان. بچه ها 1-1 میشن. توی بدترین حالت ممکن که داشتیم همین بود که مچ به راند سوم کشیده بشه. به هر دو تا تیم خسته نباشید میگیم. میریم برای این مچ سوم. خب دوستان سراغ مچ سوم از بازی دو تیم هندبال و تیم ساند آف وایند اومدیم. توی ترکیب تیم ساند آف وایند تغییری نمیبینیم. درگیری تریکس یه لحظه چه هیتی کرد. اولین کیلو وارلوک گرفت. متا داون شد. آمو هم کیل کرد. توی ترکیب تیم هندبال بازم تغییری نمیبینیم. وارلوک یک کیل دیگه گرفت. آیجینو کیل کرده. وارلوک بعدی هم میگیره. وارلوک 3 کیله کرده خودشو. این ور ببین تریکس چه کیلی گرفت توی اون رنج. مغلوب افمیر شد. حالا افمیر تنهاست. 1v1 شد. تایتان کیلش کرد. توی شکم رفیقش رد شد افمیر. وات دهک. ببخشید 1v1 هم نشده. تایتان چشام دیگه نمیبینم. همو داره میمیره. گفتم با 1v1 شد. عذر میخوام. تایتان در برابر افمیر و ناوی. بام باشه برمی داره. امیر متوجه شد که چه خبره. مید تایتان کیلشو گرفت. تایتان امیر رو دان کرد. یکی از قوی ترین پلیرهای تیم ساند آف وایند 14 ثانیه وقت داره برای بمب تروپ اندازه. دست چپشه. کیلش میکنه ناوی. Bomb spotted. Enemy has dropped the bomb. Destroy the objective. Bomb acquired. Bomb has been planted. Enemy down. خب بچه ها عذر میخوام. Lost that round, but it's not بازم یه over دقیقه yet. نبودیم. Ready up. در جریانید که سر کارم من. Enemy has dropped the bomb. بعضی وقتا ممکنه تلفنم زنگ بخوره. بعضی وقتا ممکنه Destroy the صدا objective. میزنن. We got the بازم bomb. معذرت خواهی میکنم.
Smoke out. Frag out. فرکش آمون توی ای انداخت تریکس این بر توی میدل یک کیل گرفت. آمون هم یه اسپری با یه همکاری زیبا با تریکس. تایتان والبنک کرده افمی رو. ببینیم اسپکت بچه ها چه خبره. تایتان 4 کیل متا بالا یک کیل گرفت. ای تنهاست. وارلوک هم بدجور هیچ شده. وارلوک دست راستش بالا ای هم هستن، دست چپش هم بود. وارلوک 2 نفر روبروشن. اولیو میزنه تایتان کیلش میکنه. ای حالا تنهاست 1-2. با چاپر 1-2 رو زدن آسونه، ولی تایتانو متا رو زدن تضمین نمی کنم آسون باشه. یکی راست یکی چپ، یکی از چپ یکی از راست. ای متا رو بد هیت کرده، باید مراقب بکش هم باشه، ولی خود متا پاسخگوه. خود متا کفایت میکنه توی یه فایت تک به تک. خود متا. یه لحظه ترسیدم اسم متا رو توی سمش اشتباه تلفظ کرده باشم، اینقدر به خودم شک کردم. افمیر داره از سایده ای حراست میکنه. ناوی رو کیل کرد. افمیر متوجه موضوع نشد. آیجین تریکس متا هر کدوم تریکس بعدی هم گرفت، هر کدوم 1 کیل گرفتن. وارلوک رو تنها گذاشتن. وارلوک 6 کیله در برابر 4 نفر. اولی رو میگیره 1. دومی رو نمیگیره. خیلی آماده بودم که بگم دومی هم گرفت. خودمون رو آماده کردیم، دلمون رو صابون زدیم، ولی نه. Defend the objective. They have the bomb. Grenade out. افمیر حالا بعد از 2 کیل سوم خودش گرفت. توی بی 4می هم گرفت. آیجین ببین افمیر رو چجوری به سزای اعمالش میرسونه. 3-2. آمو بدجوری شده. یکی داره از بی دور میزنه. کی میتونه باشه بجز ناوی درگیر با آمو. موفق آموه. ردمی CVR به دست در برابر آمو. آیجین و تایتان. یه اسپری پشت سنگ گلیچ گرفت. پلیر روبروی ردمی. اونو پلنت کرد آیجین. حالا یکی دور میدون، یکی چپ میدون، یکی راست ردمی. واو، هر کی 1-2 تا تیر به این پلیر زد، ولی جان سخت باشه ردمی باشه. بالاخره با آرپیدی کیلش کردن. آیجین زدش. خوب جنگیدن ولی میبینیم که توی این مپ 4-1 بازی رو تا اینجای کار باختن. متا 1 کیل وارلوک هم 1 کیل. ناوی 2 کیله. در رو ببینید تریکس دان شد. ردمی تریکس رو کیل کرده. بالای سر آیجین کیه افمیره دست چپش. یه اسپری نزنش صلوات. ردمی میزنش. تایتانو تنها باشه. والف حالا متوجهش میشن با یه تاکتیک گازنبوری
یکی از بالا یکی از پایین قیچی Enemy میکنه has dropped the bomb. بالای رو. Destroy the objective. We got the bomb. نید به دست نبید. تایتن دو کیل گرفته. ناوی رو ببین این سایت با کیو 9 خودش تایتانو تریکسو رای رانده بد کرد. آمو و مهتا 4 کیلو و 3 کیله در برابر ردمی و افمی رو ناوی. The bomb has been planted. خب امیر بلند داد. آمو کیل شد. ناوی کیلشو گرفت. متا تنهاست. ردمی رو به روش یکم دور میدونه. واو یه شات هم نمیخواد. فقط کافیه یه اسموک پرت کنه. Next round. ولی خب سخته پشت اون گلیچ. تو این حالت وقتی اچ پی صفر میشه اسموک و فلشبنگ و هرچی پرت کنی انمی کیل میشه. Defend the objective. They have the bomb. یه چیزی هم تازه من امروز از یکی از دوستان شنیدم که اسم اون بمب یادم رفت که زمان داره دید اسمشو نمیدونم. مثل این که میشه وقتی انمی اونو پرتاب میکنه میتونی اگه زمان داشته باشه 2-3 ثانیه میتونی ورش داری و پرتابش کنی. باید بعدا تستش کنم. من اینو نمیدونستم حقیقت. اگه حقیقت داشته باشه فکر میکنم خیلی هم ندونن. تایتان کیل گرفت. خودش هم دان شد. ای کیل گرفت. تایتانو کیل کرده بود. آموی بعد از یک کیل توسط ناوی دان شد. حالا دارن کامبک میزنن. متا بازی رو متا 2 کیل زیبا. صدای ریلودشو. نت من خراب شد. بگو یا حضرت اکتیویژن یا خود خدا. Defend the objective. Finish it. شکل برگشت کانکشنمون. برگشت 1-1. ناوی و متا بالا سر متا بالا سر. بعد هیت شد. زیر پاش. اوه نفس زنان. هم متا هم بچه های تیم هانز ولف هم آمو مارتینی. نه که من اسپکتش بودم ترسیم بالای سرش. ندیدش. Lost that round, but it's not over yet. خیلی ریسکی اومد تو. متا رو جاگیری درست تونست یه راند خیلی حیاتی برای تیم هند ولف بگیره. ناوی 8 کیل است. وارلوک هم 10 کیله. ای ردمی با 3 کیل و 2 کیل ته جدول کیلای تیم سانداف پایین قرار دارن. اف میر ای تریکس رو کیل کرده. اف میر. خب تایتان اما هر کدوم یک کیل گرفتن. احتمالاً بوی برد میاد. ردمی جلوی آموه. بازم کانکشنم قطع شد. آمو چرا از پایین نزدش؟ آمو کیل شد. 2-2. هر تیم 2 پلیر آریجین و تایتان. هند ولف اف میرو ای برای تیم ساند آف لایند. خب تایتان یم تو به دست. تایتان
چرا تیر نزد؟ توی تصویر انمی رو دیدم واضح هم بود. خب خودشونو به سختی حتی تمامتر رسوندن. میر اومد پلند کنه، آیجین با آرپیدی کیلش کرد. حالا ای داره پلند میکنه. ببین چه راشی داده آیجین، چه راشی داده. هر دو رو خود آیجین میزنه. اختلاف به 3 راند میرسه. بعد میشه کار خیلی سخت میشه برای بچه تیم ساند آف. تلفظ این اسم این تیم سخته. لطفا تلفظهای آسونتر بذارید. هند ولف آسونه دو بخشه، ولی ساند آف وایند سخته. اما هم خسته هم خواب آیجین میره کیل کرد. ناوی هم تیکسا امو 6 کیل است. چه هیتی کرده پلیر رو فکر میکنم با HP 0 فرار کرد. تایتان یه والبن کیل گرفته. احتمال داره که راند آخر از مچ آخر باشه. وارلوک کیل گرفت. برتری با تیم هنز ولف. ردمی آیجین رو کیل کرد. تایتانم ردمی رو، حالا تایتان رو آمو در برابر وارلوک. آمو یا وارلوک. 6-3. اگه آمو بزنه آمو مارتینی میره میخوابه، ولی اگه آمو بخوره آمو مارتینی باید گزارش کنه. وارلوک 12 کیل، 2 برابر آمو کیل گرفته، ولی به کیل نیست، به ریشه است. البته هر دو تیم واقعا خوب بازی کردن. یه دست تیم هندولف خیلی خوب برد، یه دست هم تیم ساند آف وایند خیلی خوب شکست دادن هندولف. و این هم دست سومه که تا اینجای کار 6-3 است. احتمال میدم 7-3 بشه. باور کنید چشام داره میره. باور کنید به حدی سنگین شد دارم حرف میزنم پلکام داره میخوابه. در این حد خستم من. آمو دسته چپش وارلوک زدش. 6-4. واو، چرا دف نکرد؟ مگه بمب تو بی کاشته نشده بود؟ ریسک نکرد. 13 کیل است وارلوک. چجوری تشخیص داد که اگه دف کنه صداشو میشنوه؟ آیجین افمی رو داون کرد. ناوی هم یک کیل با نید گرفت. داره وارلوک شکیل زیبایی. آمو ردمی رو داون کرد. ناوی هم رو 3-2. متا و تایتان در برابر وارلوک و ناوی و ای. واو برتری 4 ببخشید 3-1. متا رو تنها گذاشتم. وارلوک ناوی داره پلند میده توی بی. متا دست 3-1 رو جمع میکنه یا نه؟ بله نتونست کیل اولش رو بگیره. نتونست. تو دلم میگم نتونست یا نخواست. یه اسپری از این رنجی اسپری کرد. 20 ثانیه زمان داره. یه نفر رو زده. ناوی هم بعد جور هیت کرده بود. روبروش دست چپ ناوی. اختلاف به حداقل میرسه. اگه 6-6 بشه شاید بازی به راند 8 کشیده بشه. Defend the objective. The enemy has the bomb.
اسنپات دارن میندازن دوره بوم ساید. ناوی مثل اینکه قرار کامبکشون رو تکمیل کنن. دوتا رو زدن. حالا آیجین تونست یکی تو دان کرد. امیر واو متا چجوری میستاد یا خود برتری 4-2 به هیتی شد. آیجین توسط ای کیل شد. حالا تایتن هم ایم تو دستشه. بازی رو احتمالا دیگه باید 6 بشش بدون بس برای خبری نیست. اسماک ای از بالا کیلشو گرفت. 6 شد. بازی رفت راند 8. یهویی اضافه میشه تو کانال میره راند 19 که فقط من اذیت بشم و نخوابم. امیر چه اسپری کرد. عجیل ایو دام عجیل والوکی کیل میرم یه کیل. عجیل یه جایی هست شاید میبینید من گذارشیم باور کنید چشام میره رو هم دیگه. عمو لحباتیه. عجیل روبروی خودش یه پلیر پشت گاری و پشت گست راحت زدش. ناوی یه کیل گرفت. از این پایین نرسید آیجین انتقام هم تیمی رو بگیره. 2-2. آمو کدوم تیم میره مرحله بعدی؟ هندولف یا ساند واین؟ آمو باید امی رو کلیل کرد. ناوی تنهاست. ناوی رو بلو خودش آیجین داره. داره پلنت میده. آیجین پلنت داد. ناوی بعد هیت شد. ناوی مغلوبش. ناوی چیل میکنن. خدا هفت میشه. مطمئنم که یه راند بیشتر من پای این بازی بمونم. تیری ایکس یا کیل گرفت. چه اسپری از آیجین. چه وارلوکی. اون پایین بود که والبنک شد. چه وارلوکی اینجوری والبنک شد اونم توی این راند که خیلی حیاتیه برای تیمشون. آیجین بود یکی دیگه هم والبنک کنه. خب بچه های تیم هندولف به خوبی هولد کردن و بلدن. تایتان ایم تو به دست نتونست ولی اون ور تری ایکس ناوی رو به هر حال کیل کرد. روی فشار بچه هندولف 5-2 برتری دارن. باید بازی رو دیگه تموم شده بدونیم. امیر کیل شد. این ور ردمی متا رو کیل کرد. واو چه هیتی. اچ پیش فکر کنم 20-25 بود. 4-1 هم تنها شده. نت ما هم پرید. ای داده بیداد. بله بازی تموم شده. نتیجه 8-6 رو من میبینم. خسته نباشید میگیم به پلیرهای هر دو تیم. دیگه نفر آخرم ندیدیم که کیل گرفت. باز میخوام برای گزارش بعدی که حالا امشب داشتیم یا تأخیری نت بعد تماسای تلفن
خسته نباشید میگیم به بینندگان عزیز. شبتون بخیر، شب و روزتون بخیر. معلوم نیست این بازی رو چه موقع ببینید. خدافظ.